میارزه من الان این تغییر رو بدم یا نه. ممکنه الان نیارزه و برای تو مناسب نباشه، 6 ماه دیگه مناسب باشه، 1 سال دیگه مناسب باشه. ولی خوبی اینه که هم داری منفعت ها رو میبینی، هم ضرر ها رو داری میبینی، هم داری تو منافع موندن تو شرایط فعلی میگی آقا من دارم سیگار رو میکشم، یه سودی هم برای من داره. اگر سودی نداشته باشه تو خیلی راحت میتونی بذاری کنار. توی شرایطی که هستی قطعا یه سودی تو اون شرایط هست که نمیذاره تو تغییرش بدی و اتفاقا اونو باید ببینی. وقتی که ببینی اون وقت میتونی خیلی منطقی تصمیم بگیری که آیا تغییرش بدم یا ندم. بازم الان همین مثالی که گفتم مثالهای مختلفی میذارم توی سناریوهای شغلی که بهتر متوجه بشی که این ضرر و زیانهاش چجوریه و آیا میارزه بریم به سمتش یا نه. قطعا اگه منظورش اینه که آیا از آینده خبر نداریم، واقعا همین جوریه. از یک لحظه به بعدمون ما خبر نداریم. من مثلا میگم رو پروژه‌ای که الان دارم کار میکنم نمیدونم آیا زنده هستم نیستم، آیا میارزه ما این تغییر رو بدیم یا نه، نمیدونیم و نمیتونیم. واقعیتش اینه که نمیتونیم وایستیم که همه چراغ‌ها سبز بشه مشخص کنیم که آیا واقعا در آینده میارزه یا نمیارزه. واقعا نمیتونیم مشخصش کنیم. ولی چیزی که وجود داره اینه که اگر به 70-80% رسیدید و اوکی بودید که آقا 70-80% من به این نتیجه رسیدم که این کار رو انجام بدم، باید بریم جلو، چون هیچ سری واقعا وجود نداره. نمیدونم محمد تونستم توضیح بدم یا نه، ولی باز مثال سناریوهای مختلف رو ببینیم قطعا بیشتر جا میفته این موضوع. خب بریم سراغ سناریوهای شغلی مختلف. من بررسی کنم، توضیح میدم یکی یکی و ببینیم به چه صورتی. سناریوی اول وضعیتیه که طرف در حال حاضر بیکاره و سردرگمه و میخواد به این تصمیم برسه که آیا من بیکار و سردرگم بمونم یا این بیکار و سردرگمیه رو درستش کنم. میخواد چالشش اینه. در حال حاضر بیکاره و سردرگم، میخواد ببینه آیا به این بیکار بودنه و به این سردرگم بودنه ادامه بده یا نه. با این تکنیک گنج رنج میخوایم بررسی کنیم ببینیم که این آدم باید چی کار کنه، کسی که تو این شرایطه، تو این وضعیته باید چی کار کنه. و من مثال میزنم، بذار مثالا رو بیارم براتون. مثلا باید بیام اول از همه بررسی کنیم ببینیم آقا رنج ها و هزینه های موندن تو این شرایط چیه. یعنی کسی که الان بیکاره و سردرگمه باید بشینه برای خودش بنویسه که آقا من اگر به این بیکار بودنه و به این سردرگم بودنه ادامه بدم چه رنج هایی و چه هزینه هایی باید بابت موندن تو این شرایط بپردازم. مثلا اگه تو این شرایط بمونم، نداشتن شغل مشخص. کسی که تو این وضعیت بمونه قطعا خب شغل مشخصی هم نداره و اون شغل منحصر به فردش هم مشخص نمیشه. اینا مثال ها، هر کدومتون باید برای خودتون بنویسید. 2، استرس و ناامیدی از آینده. مثلا کسی که تو این وضعیته مثلا بهش میگن آقا تو این همه درس خوندی و مدرک گرفتی و حالا بیکاری و این خودش تا زمانی که تو این وضعیت موندید این خودش برای شما یه استرسی میاره، یه ناامیدی میاره و ناامید میشید، اعتماد به نفستون میاد پایین‌تر. 3 که وابستگی مالی به خانواده. تا زمانی که شما بیکارید و سردرگم مجبورید که خب بالاخره برای رفع نیازهای خودتون یه پولی داشته باشید و وابسته اید به خانواده و این خودش یه جورایی اعتماد به نفستون میاره پایین، این وابستگی بودنه. و 4 مورد از دست دادن زمان ارزشمند. یعنی واقعا زمانه رو از دست میدید و مهمتر از همه اون عمر با ارزش رو تو این وضعیت بیکاری و سردرگمی که دارید
میبرید جلو از دست میدید اون عمر با ارزش رو. اینا مثاله که من آوردم. شما میتونید رنج ها و هزینه هایی که توی این وضعیت اگه بمونید برای شما باید ببینید برای شما چیه، شما چه رنجی و چه هزینه ای میپردازید اگه بمونید توی این وضعیت. حالا بریم سراغ این که ببینیم منافع ایجاد تغییر کدومه. یعنی کسی که الان بیکاره و سردرگم اگه بیاد این مسئله رو حلش کنه، یه شغلی پیدا کنه که در راستای ویژگی‌های شخصیتیش باشه، بر حسب معیارهای انتخاب شغل باشه و از حالت بیکاریه و سردرگمی در بیاد بیرون، چه منفعت‌هایی داره؟ مثلا میاد آقا مسیر شغلی درست خودش رو پیدا میکنه، یه شغلی رو پیدا میکنه، نتیجهش اینه که میاد یه شغل خوبی رو پیدا میکنه، یه مسیری که منحصر به فرد خودشه. و وقتی که این شغل منحصر به فرد رو پیدا میکنه و انجامش میده، قطعاً به استقلال مالی میرسه و این خودش اعتماد به نفس شخص رو میبره بالا. و سوم این که خب وقتی شما شغل داری، این مسئله رو حل میکنی، از این بیکاری سردرگمی میای بیرون و شغل داری، هم به صورت شخصی پیشرفت میکنی و هم به صورت حرفه‌ای و کاری پیشرفت میکنی. پس اگر این تغییر رو ایجاد کنید، این منافع رو برای شما داره. باز میگم اینا مثاله، شما بشینید بر خودتون در بیارید که آقا اگه تو از این بیکاری و سردرگمی بیای بیرون چه منافعی برای تو داره. پس اینو هر شخصی باید با توجه به شرایط خودش بنویسه برای خودش. از اون ور باید بپرسه که آقا منافع موندن توی این وضعیت، توی این شرایط فعلیه چیه؟ یکیش وقت آزاد برای تفریح. یعنی مثلا طرف میگه آقا حالا چه کاریه ما بیایم مثلا بریم سر کار رو حرف مدیر رو، یعنی ساعت 6 بیدار بشیم و بریم یه حرف مدیری یه حرف بزنه، این یه حرفی بزنه، چه کاریه، حالا بذار اشغال کنیم، وقت داریم تفریح کنیم. یعنی یکی از دلایلی که آدما اینو تغییر نمیدن این بیکاریه رو اینه که وقت دارن و دنبال تفریح کردنن. دومین گزینه که اگر انجام بدن کسایی که بیکارن و سردرگم که خیلی خوبه، اینه که یکی هم هست میگه آقا نه من درسته الان بیکار و سردرگمم، ولی دوست دارم بیشتر بررسی کنم، فرصت‌های بیشتری رو بررسی کنم، به یه شناختی از خودم برسم که بتونم یه شغل خوبی رو انتخاب کنم که فردا روز دیگه ازش ناراضی نباشم، چندی سال بتونم انجامش بدم. اگه این کار رو بکنید بچه‌ها خیلی عالیه، کسایی که سردرگمید و بیکار. اگر واقعا از این وقت خالی که دارید این کار رو انجام بدید خیلی عالیه، یه جورایی بهینه دارید استفاده میکنید. نکته سومی که منفعتی که موندن تو این شرایط فعلی برای بچهای بیکار و سردرگم داره اینه که فشار روانی کمتری دارن، البته توی کوتاه مدت. این که مثلا آقا کی میره سر کار، این وقتی شما شاغلی بالاخره یه دغدغه‌های شغلی داری دیگه، مدیری یه حرفی میزنه، یکی میاد زیرا به تو میزنه، نمیدونم یه فلانی میاد یه حرفی میزنه، درگیر با اون شغلی. خب پس یه فشارهای روته. کسایی که بیکارن و سردرگمن چون دوست دارن فشار روانی رو تحمل نکنن، میگن آقا چه کاری من شغل پیدا کنم میرم زیر فشار روانی، بس ولش کن. خب ولی این تو کوتاه مدت جواب میده، تو دراز مدت قطعا بدونید که دارید اشتباه میکنید. بازم میگم اینا مثاله، ببینید برای شما چی میتونه در واقع منفعت بیکار موندن و سردرگم بودن منفعتش چیه براتون. بعد باید بیایم این شخص این طرف باید بیاد نگاه کنه که ببینه هزینه ها و دشواری های تغییر شرایط فعلی چی هن. یعنی اگه من بخوام از این وضعیت بیکار و سردرگم بیام بیرون چه هزینه هایی باید بدم، چه دشواری هایی باید تحمل کنم. مثلا نیاز به یادگیری و تلاش زیاد، اینکه من یاد بگیرم، برم ببینم این شغلی که من میخوام انجام بدم برای اینکه از این وضعیت در بیام باید برم یه دوره‌ای ببینم، یه آموزشی ببینم، یه کتابی بخونم، یه کاری بکنم و این نیاز به یادگیری و تلاش زیاد داره، خودمو بشناسم. دو،
ترس از انتخاب اشتباه. ممکنه که انتخابی که میکنه در آینده اشتباه باشه، یعنی هزینهش این باشه که انتخابش اشتباه باشه، که البته اگر درست این کار رو انجام بده کمتر میشه این اشتباهه. سه هزینه‌های زمانی و مالی برای یادگیری. بالاخره وقتی من میخوام از این وضعیت بیکاری و سردرگمی در بیام بیرون، قطعا یه هزینه‌های مالی رو باید انجام بدم، هزینه‌های زمانی که بعدش فهمیدم برم یه سری کارا انجام بدم که از این وضعیت بیام بیرون. پس این مثال هایی بود که من آورده بودم که بیشتر متوجه بشید. اینا یه مثال بودن. شما باید برای خودتون بشینید ببینید که اگر بیکارید و سردرگم، اینو تحلیل کنید برای خودتون. من صرفا اینا رو آوردم که یه ذهنیتی داشته باشید راجع به این موضوع. بچه‌ها قبل از اینکه برم رو سناریوی بعدی یه نکته رو میخوام بگم و اون هم اینه که بیشتر مواقع این چیزی که دورش خط کشیدم گیر و گرفت ما بیشتر توی این دوتا مربع، یعنی منافع موندن در شرایط فعلی، اینکه ما از اون شرایط داریم یه منفعتی میبریم که موندیم تو اون شرایط. مطمئن باشید اگه منفعتی از اون شرایط نبرید سریع تغییرش میدید. پس اون شرایط، اون سیگار کشیدنه، اون بیکار موندنه، اون سردرگم بودنه، الان یه چیزی داره به شما از نظر ذهنی و درونی به شما داره میده که شما دوست ندارید اونو از دست بدید. به خاطر همینه که تغییر ایجاد نمی‌کنید. این یک موضوع. و دومین موضوع اینه که هزینه‌ها و دشواری‌های ایجاد تغییر. یعنی بعد که میای تصمیمم حتی میگیری که آقا یه تغییری بدی، وقتی اون هزینه‌ها و دشواری‌ها رو میبینی بازم اقدام نمی‌کنی، بازم تصمیم نمیگیری. یعنی میدونی آقا اگه بمونم اینجا چه رنج‌هایی داره، اگرم تغییر ایجاد کنم چه منفعتی داره، ولی موقعی اقدام که میرسه با اون سختی‌ها که میخوری اقدام نمی‌کنی، انجامش نمیدی. پس این دوتا مربع رو در نظر داشته باشید توی اون مواردی که برای خودتون دارید مینویسید. اون گیر کار، اون دلیل اصلی ها میاد بیرون. سناریوی دوم اینه که طرف در حال حاضر شاغله ولی از شغلش ناراضیه، ولی به جاش هم نمیدونه میخواد چی کار کنه. خب شاغل، ناراضیه از شغل فعلیش، صرفا داره مثلا کسب درآمد میکنه ولی از مدل کارش راضی نیست، ولی به جاش هم نمیدونه میخواد چی کار کنه. و چالش اینه که آیا این آدم به این نارضایتی، یعنی پیش خودش داره فکر میکنه آیا من به این نارضایتیه و سردرگمیه پایان بدم یا نه، توی این نارضایتیه و سردرگمیه بمونم یا تغییرش بدم. و حالا میخواد از این تکنیک گنجرنج استفاده کنه ببینه که چجوری میتونه به این تصمیم برسه که آیا توی این وضعیت بمونه یا تغییرش بده. دوست دارم شما هم اگه توی این وضعیتید خودتونم بنویسید توی چت، هم مثالهای خودتون رو بگید، منو هم همراهی کنید. من چند تا مثال آوردم، شما هم مثال بزنید. مثلا کسی که تو این وضعیته میاد در واقع باید بیاد این سوالو بپرسه که آقا من اگر تو این سردرگمیه و این نارضایتیه بمونم چه رنج ها و چه هزینه هایی باید بابت موندن تو این شرایط بپردازم. مثلا یک، احساس بی‌معنایی و خستگی شغلی، یعنی یه احساس پوچی، مدام دچار یه احساس پوچی، تا زمانی که تو این وضعیته دچار یه احساس پوچیه، دچار یک روزمرگی، یک خستگی بی‌پایانه. دو، از دست دادن فرصت‌های بهتر، یعنی کسی که تو این وضعیته و تغییر ایجاد نمی‌کنه و توی سردرگمی مونده، توی این ناراضی مونده، قطعاً فرصت‌های بهتر رو داره از دست میده. قطعاً فرصت‌های بهتر و شغل‌های بهتر رو داره از دست میده. و اینا هزینه‌های موندن تو اون شغل، رنج موندن تو اون شغلی که ناراضیه و سردرگمی است. 3، فرسودگی شغلی و استرس. شک نکنید کسی که تو شغلیه که ناراضیه و حال نمیکنه با اون شغله، خیلی زود دچار فرسودگی شغلی میشه.
و اون فرسودگی شغلیه به سلامت روحی روانی و جسمیش آسیب میزنه، آسیب وارد میکنه و این هزینه و رنجیه که ما باید اگر تغییر ندیم، تو اون شرایط رو تغییر ندیم، این هزینه و اون رنجیه که باید بابتش بپردازیم. چهارمین مورد احساس یکنواختی و روزمرگی و از دست دادن عمر با ارزش. یعنی کسی که تو این وضعیته و تغییرش نده، مطمئن باشید که همیشه یکنواختی و روزمرگی داره و نهایتاً عمر با ارزشش رو داره. پای این شغلی میده که ازش ناراضیه و تو این سردرگمی که هست این رو داره از دست میده. بعد که اینها رو برای خودش نوشت که آقا من اگه تو این وضعیت بمونم این رنجا رو داره، باید بیاد به این فکر کنه که دوباره مثل قبلیه، باید بیاد به این فکر کنه که من اگر حالا بیام و این شرایط رو تغییرش بدم، از این سردرگمیه و این نارضایتیه اگه در بیام بیرون و چیزی رو پیدا کنم که متناسب با منه، چه منفعت هایی برای من داره. به عنوان مثال ممکنه برای کسی پیدا کردن مسیر شغلی جذاب باشه که آقا من اگه بیام از این سردرگمیه بیام بیرون، یکم کنکاش کنم، یکم رو خودم کار کنم، مسیر شغلی رو پیدا میکنم که با من متناسبه و این کار انجام بدم، اون نقطه بیه رو پیدا میکنم برای خودم. دومی بحث افزایش رضایت شغلیه. یعنی شما الان ناراضی از اون وضعیته، قطعا وقتی پیدا میکنی اون شغل منحصر به فرد رو، یه چیزی، اون شغلی که رضایت بیشتری داری، خب به صورت عادی هم رضایتت میره بالاتر، قطعا خرسندی و اون آرامشت هم میره بالاتر. احتمال رشد درآمدی بالاتر و سلامتی. یعنی وقتی که ممکنه که برای کسی این باشه که وقتی این از این سردرگمی میاد بیرون و یه شغلی پیدا میکنه که متناسب با اونه، درآمدش هم میره بالاتر و چون اون شغل رو دوست داره و دچار فرسودگی شغلی نمیشه، قطعا این سلامتیش رو هم داره تأمین میکنه. دیگه چیزهایی وجود نداره که به سلامتی اون آسیب بزنه. البته بگم نه به صورت کامل، ولی خب میزان آسیب رو خیلی کمش میکنه. و چهارمین مورد افزایش انگیزه و اشتیاق. قطعا تو مسیری که وقتی کاری که شغلی که دوستش داری وقتی قرار میگیری، قطعا انگیزه و اشتیاقت هم میره بالاتر. بعد که اینها رو برای خودش نوشت، میگم باز اینا مثال، هر کسی جوابهای خودش رو باید بده به این سوال ها. باید بیاد به این فکر کنه که من اگه توی این وضعیت سردرگمی و این شغل ناراضیه بمونم، چه منفعت هایی برای من داره اگه تغییر ایجاد نکنم. گفتم یه منفعتی داره دیگه این وضعیت که ما توش هستیم. مثلا یکیش میشه که دریافت حقوق ثابت و امنیت مالی. یعنی مثلا طرف میگه بابا حالا چه کاریه، داریم یه حقوق ثابتی میگیریم و یه بیمه یه چیزی داریم میگیریم، چه کاریه بیایم خودمون بندازیم تو دردسر، مثلا همینجوری بریم جلو دیگه. دومین مورد بحث نداشتن ریسک تغییره. آقا حالا چه کاریه بیام استرس تحمل کنم و یه شغلی پیدا کنم و بعدش از این شغل بیام بیرون و تغییر بدم و استرس تحمل کنم و ول کن بابا، داریم زندگیمون رو میکنیم دیگه. خب پس اینا منفعت موندن تو بحث ناراضی و شغل فعلیه ها. کسی که یه شغلی داره، درست ناراضی ازش، ولی خب یه منفعت هایی هم از اون شغل داره بهش میرسه، که مثلا سومینش اینه که عادت به کار فعلی. مثلا میگه آقا من به کار فعلی ما عادت کردم، حالا بری یه شغل دیگر رو تازه بهش عادت کنی یا یادش بگیری و توان علمی تو ببری بالا و توان ذهنی تو ببری بالا و اینها، ول کن، حالا هستیم دیگه تو این شغل یه جوری داریم میریم جلو دیگه، حالا فعلا بریم جلو ببینیم چه جوریه. پس اون منفعت ها رو هم داره میبینه که و اتفاقا باید هم ببینه، اگه بخواد به تصمیم برسه باید ببینه. بعد که اینها رو هم نوشت برای خودش یا نوشتید برای خودتون، باید بیاد به قسمت چهارم که آقا من اگه بخوام از این شغل ناراضی و حالت سردرگمی در بیام بیرون،
چه هزینه‌هایی باید بدم، چه دشواری‌هایی رو باید تحمل کنم. مثلا ممکنه یکی بگه آقا من نیاز به زمان و انرژی بیشتر برای پیدا کردن اون مسیر منحصر به فردم باید بپردازم، یه انرژی باید بذارم، یه هزینه‌ای باید بذارم. دو، نیاز به یادگیری مهارت‌های سخت و نرم جدید دارم. یعنی مثلا طرف میگه آقا حالا من که اومدم، بعد از اینکه اومدم اون شغل رو پیدا کردم، از این سردرگمی اومدم بیرون، اون نقطه بی برام مشخص شد، خب حالا باید بیام براش تلاش کنم، مهارت‌های سختش رو یاد بگیرم. اینا دشواری‌های این مسیره. و سوم اینه که هزینه‌های مالی و زمانی برای آموزش باید بپردازم، هم برای گرفتن اون مهارت‌های جدید، برای یادگیری اون مهارت‌های جدید، و اینا هزینه‌ها و رنج‌ها و دشواری‌هایی که باید تحمل کنه تا از این ناراضیه و سردرگمیه بیاد بیرون. میگم باز هر کسی باید برای خودش این رو بنویسه، ببینیم برای اون شخص چی هست اینها. بچه‌ها تا اینجا چجور متوجه رونده میشید؟ اوکی این مدلی داریم میریم جلو؟ سوالی، نکته‌ای، چیزی هست که بخواید بپرسید یا بریم سراغ سناریوی بعدی؟ ببینید بچه‌ها من دارم برای حالت‌های مختلف اون وضعیت‌های A1 تا A6 مثال میزنم که همه وضعیت‌ها رو هم بررسی کرده باشم و شما هم باید بشینید فکر کنید بنویسید که اول تو چه وضعیتی هستید و بعد بشینید واقعا بنویسید. اینا من مثاله که یکم ذهنتون باز بشه و متوجه روند موضوع بشید. مرسی مهسا، مرسی شیوا. پس با اجازهتون من میرم جلوتر که انشالله سناریوهای مختلف هم مثال بزنیم، بیشتر جا میفته. سناریو سوم وضعیتیه که طرف شاغله ولی از شغلش ناراضیه. خب از این شغله، یه جاییه که داره درآمد کسب میکنه، شاغله، داره پول در میاره ولی از این شغل ناراضیه. ولی آگاه هم هست که آقا یه هدفی من دارم، یه نقطه‌ای رو من دارم، شغل منحصر به فردم من میدونم چیه. خب و چالشش الان اینه که آیا الان من برای این نقطه بیه تلاش بکنم یا نکنم، این شغل فعلیم رو بذارم کنار و تغییر بدم یا نه. چالشش اینه. حالا میخواد از این تکنیک رنج گنج استفاده کنه، گنج رنج استفاده کنه و ببینه که اگه بخواد به این تصمیم برسه که آقا آیا تغییر شغل بدم یا نه رو چجوری این تکنیک بهش کمک میکنه. بازم مثل قبلی ها اول باید بیاد سراغ مربع اول که بپرسه آقا من اگر توی این شغلی که ناراضیم ازش بمونم و تغییر ایجاد نکنم چه هزینه هایی باید بپردازم بابتش و چه رنج هایی باید بپردازم اگه بمونم تو این نارضایتیه و ایجاد تغییر نکنم. یکیش مثلا اینه که احساس هدر رفتن استعدادها. مثلا طرف میگه آقا این من میدونم باید چی کار کنم ولی به خاطر یه سری از مسائل فعلا تو این شغلم و این شغل ناراضیم و این شغله که مدام به این میپردازم و این بیه میمونه وقتی نمیرم به سمت این شغل منحصر به فردم، احساس میکنم که استعدادهای من داره هدر میره، پتانسیل های من داره هدر میره. و اینجا اون احساسه، اون واقعا وقتی ایجاد تغییر نکنی این چیزیه که از دست میدی، این رنجیه که باید تحمل کنی. و وقتی که توی این شرایط بمونه، ایجاد تغییر نکنه، رنج دومی که باید بابتش احساس میکنه باید بپردازه اینه که یه حسرته، اینکه چرا زودتر تغییر نکرده. همون ای کاش هایی که طرف داره میگه، ای کاش مثلا فلان موقعی که بود من تغییر میدادم، فلان سال ای کاش زودتر تغییر میدادم. و اگه تو این وضعیت بمونه و تغییر نده، این حسرت متاسفانه دوچارش میشه. یا بالا رفتن سن و عدم خودشکوفایی، یعنی هر سال سنش بالاتر میره، هر سال سخت‌تر از سال قبل‌تر میشه
و احساس میکنه که تغییر ایجاد نکرد و میتونست به خود شکوفایی برسه و خودش رو نتونست شکوفا کنه، خودش رو نتونست به دنیا نشون بده، در صورتی که خیلی پتانسیل داشتم، خیلی نمیدونم توانمندی داشتم، ولی تغییر نکردم، تو این شرایط ناراضیه موندم، ایجاد تغییر نکردم و خودم رو به خود شکوفایی نرسوندم. و چهارمین مورد نداشتن مهیار. آره داره ضبط میشه، ولی اگر اوکی باشه از نظر تدوین سعی میکنیم که در اختیارتون قرار بدیم. چهارمین مورد نداشتن انگیزه برای کار فعلی، یعنی نه درست درمون به این نقطه بیه میپردازه و نه درست درمون به این شغل فعلی، که لااقل تو این شغل درست ناراضیه تو این فعلیه، حداقل یه پیشرفتی هم تو این بکنه، یعنی کاری که برای این کار نمیکنه تو این فعلی هم، شغل فعلی هم پیشرفتی نمیکنه. بازم اگر شما تو این شرایطید، یعنی از شغل فعلیتون ناراضیید ولی میدونید باید چی کار کنید و میخواید تصمیم بگیرید که آیا تغییر شغل بدید یا نه، بیایید ببینید اگر تغییری ایجاد نکنید، اگر تغییر شغل ندید، چه رنج‌هایی رو در آینده، چه هزینه‌هایی رو در آینده باید بابتش بپردازید، بابت موندن تو این وضعیت ناراضی بودنه. هر کدومتون جداگونه، اینا مثال بودن. بعد که این رو تحلیل کردید، برای خودتون نوشتید روی برگه و ساعت‌ها فکر کردید، این نیاز به فکر کردن داره. دوباره بیاید سراغ مربع دوم و به این فکر کنید که اگر بتونید این شغل فعلیه رو تغییر بدید و برید به سمت اون شغلی که واقعا منحصر به فردتونه، اون در راستای اهداف و نقطه مطلوبتونه، اگر بتونید تبدیل به اون آدمه بشید، به این فکر کنید که چه منفعت‌هایی برای شما داره. مثلا ممکنه یکی بگه که آقا رسیدم به مسیر شغلی ایدئال، من اگه این تغییر رو ایجاد کنم میرسم به اون مسیر شغلی ایدئال خودم دیگه، انجامش میدم، بالاخره موفق میشم که تو اون مسیر قرار بگیرم. دو، افزایش رضایت و انگیزه، یعنی طرف میگه من اگه این تغییر شغل رو بدم، هم رضایت شغلیم میره بالاتر و هم انگیزه های زیادی هم پیدا میکنم که ادامه مسیر رو خیلی عالی برم جلو. سه، پیشرفت و رشد حرفه‌ای. آقا وقتی که من قرار میگیرم تو این نقطه‌ای که شناختم، قطعا یه سری پیشرفت‌ها میکنم، مثلا این اتفاقات میفته برام از نظر کاری، از نظر زندگی، از نظر موقعیت‌های اجتماعی. و چهارمین مورد، مثلا طرف میگه آقا احتمال افزایش درآمد در بلند مدت، یعنی مثلا میگی آقا ممکنه که من یه تغییری بدم، این شغل فعلی که دارم توش پول در میارم، درسته از این دارم پول در میارم و ممکنه که اگر این رو بذارم کنار دوچار چالش های مالی بشم، تو کوتاه مدت میبازم، ولی تو دراز مدت احتمال اینکه یه درآمد خیلی زیادی هم داشته باشم زیاده تو این شغلی که دوستش دارم. و اینا منافع ایجاد تغییرن. اینها رو هم بر حسب شرایط خودتون باید بنویسید. بعد که اینها رو نوشتید، حالا باز میاد سراغ این که آقا منافع موندن توی این شرایط فعلی چیه. درسته آقا من از این شغلی که الان هستم درست ناراضیم، ولی چه منفعت هایی هم از این شغل فعلیم دارم میبرم. مثلا یکی میگه آقا من امنیت مالی دارم، یه حقوقی دارم، بیمه‌ای دارم، یه پاداش آخر سالی دارم، نمیدونم ایدی دارم میگیرم از اینها. باید اینها رو بنویسید که الان چه منفعت هایی از این شغل دارید میبرید، شغل فعلی که ناراضیید ازش. یا مثلا یکی ممکنه بگه آقا من عادت به محیط کار دارم دیگه، به این محیط عادت کردم، 4 نفر منو میشناسه، کسی شدم برای خودم، آدما دارم میان سمتم، خیلی بروبیا دارم برای خودم. و یکم ممکنه بگه آقا نداشتن ریسک تغییر، میگه آقا مثلا چه کاری، حالا بیام تغییر بدم و از جایی که این همه آدم منو میشناسن و استرس تحمل کنم و برم زیر قسط و فشار و اینا، چه کاریه که حالا مثلا انجام بدم. اینا منفعتی هن که از اون شغل فعلیشون دارن میگیرن.
و شما هم باید به این فکر کنید که آقا برای شما چی هن؟ منافع موندن تو این شرایط فعلی برای شما چیه. بعد که اون رو هم بررسی کردی، دوباره بیاید به این بپردازید که حالا آقا من فهمیدم که اگه بیام از این شغلی که ناراضیم تغییر بدم و برم به سمت شغل منحصر به فردم، این منافع رو برای من داره، در آینده این منافع رو داره، و اگرم تغییر ندم و تو این وضعیت بمونم این رنج ها و این هزینه ها رو برای من داره. ولی با این تفاصیل، با توجه به منفعت هایی که داره، میخوام تغییر بدم. حالا هزینه ها و دشواری هاش چی هم؟ باید بیای هزینه ها و دشواری هاش هم بنویسیم. مثلا یکی ممکنه که آقا بگه آقا من برای اینکه این تغییر رو ایجاد کنم ممکنه که نیاز به پسنداز داشته باشم، یه پسندازی بیام، یه پولی جمع کنم که بتونم اون فرایند، تو بهش میگن دوران گذار، از اون دورانی که این فرایند تغییر شغل اتفاق میفته بتونم به سلامت عبور کنم. پس یه نیاز دارم که هزینه های دیگه‌مو کم کنم، یه پسندازی داشته باشم. دو، ممکنه یکی بگه آقا من اون دشواری این تغییره اینه که من بیام یه فشار کاری رو تحمل کنم. چرا؟ چون که مثلا هم فعلا دارم از این راه پول در میارم و این شغل مورد دلخواهم هم براش میخوام تلاش کنم، مثلا توان علمیمو ببرم بالا، توان ذهنیمو تو این راستا ببرم بالا، آمادگی ها رو ایجاد کنم تا این تغییر اتفاق بیفته. مسلما بردن همزمان این دوتا شغل، انجام دادن این دوتا همزمان یه فشار کاری رو میاره و یه وقتایی ممکنه تعادل من به هم بخوره. پس اینا دشواری های این تغییر است که باید بهش فکر کنید، هر کدوم با توجه به شرایطتون. و سومین مورد ممکنه گذشتن از خوشی های موقت باشه. یعنی وقتی که واقعا داری فکر میکنی به ایجاد تغییر، اینه که از خوشی های موقت باید بزنی. ممکنه مثلا یه عروسی باشه که همه برن تو نتونی بری، ممکنه که یه جمعی باشه دعوت باشی، باید بزنی. واقعا این هزینه ها و این دشواری ها رو باید به جون بخری که بتونی تغییرات ایجاد بکنی و اینها هزینه ها و دشواری های ایجاد تغییرن. پس شما هم اینا مثال هم، شما هم ببینید که برای شما چجوریه. سناریوی چهارم وضعیتیه که طرف شاغله و از شغلش هم راضیه. یعنی شغلی رو داره انجام میده که همون متناسب با خودشه، عاشقشه، دوستش داره و میخواد ارتقاء شغلی پیدا کنه. چالشش اینه که آقا من ارتقاء شغلی بدم یا نه، از این جایگاه شغلی برم بالاتر یا نه. تا الان مثلا سرپرست یه مجموعه‌ای بودم، آیا تلاش کنم که ارتقاء شغلی پیدا کنم، مثلا بشم مدیر یه قسمت یا نه. یا یه عده‌ام هستن که میگن آقا آیا میارزه من هم جایگاه شغلیم رو ببرم بالا، درست از شغل فعلیم راضی ام ولی دنبال جایگاه شغلی بالاتری ام، آیا میارزه این جایگاه شغلی رو ببرم بالا، حتی سازمان خودم هم عوض کنم، مثلا برم یه شرکت دیگه، یه سازمان دیگه، آیا این تغییر جایگاه رو انجام بدم یا نه، آیا این تغییر سازمان از یه شرکت به یه شرکت دیگه. و حتی مثلا طرف تا الان به صورت فریلنسری داره کار میکنه، مثلا همون مثال حسابداریه، آقا من پروژه های مختلفی دارم میگیرم تو همون حوزه حسابداریه، از این شغلم هم راضیم، آیا بیام کسب و کار بزنم، یه تغییر کوچیکی انجام بدم، یکم لول اپ کنم خودم رو ببرم بالا یا نه. چالش اینه که آیا این کارو بکنم، این جایگاه شغلی رو ببرم بالا، یا این تغییرات رو ایجاد بکنم یا نه. و میاد از این تکنیک گنجرنج استفاده میکنه. حالا میخوایم ببینیم که این تکنیک چجوری میتونه به این تصمیم کمک کنه. میتونه اولش بیاد به این فکر کنه که آقا من اگر این شرایط رو تغییر ندم، تو همین جایگاه شغلی بمونم، بعدن چه رنج ها و چه هزینه هایی بابت موندن تو این جایگاه شغلی باید بپردازم. یکی ممکنه بگه که آقا من هزینه ها و رنج هاش اینه که تو همین جایگاه شغلی بمونم و چالش جدیدی نداشته باشم و مدام
از وضعیت فعلی ناراضی باشم و حالا خستگی داشته باشم، دچار یه روزمرگی بشم. دومین مورد احساس محدودیت در رشد و پیشرفت. یعنی ممکنه که مدام دچار این احساس باشه که آقا من هیچ رشدی نمیبینم دیگه توی جایگاه شغلی. و 3 پایین موندن سطح درآمد و سطح شغلی. و یعنی طرف چون میخواد جایگاهش رو ببره بالا، وقتی که این تغییر اتفاق بیفته مسلماً علاوه بر اون جایگاه شغلیه، خب سطح درآمدش هم میره بالاتر دیگه، اون لول شغلیش هم میره بالاتر و ممکنه اگه تغییر ایجاد نکنه تو همین لول پایینه بمونه، تو این درآمد پایینه بمونه. پس اینها رنج ها و هزینه هایی هستند که به عنوان مثال آوردم که اگه تو این وضعیت بمونه و تغییر ایجاد نکنه ممکنه که بابتش بپردازه. بعد باید بیاد بررسی کنه ببینه که اگر این جایگاه شغلیه رو ببره بالاتر یا مثلا از فریلنسری بیاره به سمت کسب و کار، این ارتقا رو ایجاد کنه، چه منافعی براش پیش میاد. ممکنه یکی بگه آقا من ایجاد تغییرات مثبت در زندگی کاری و شخصی، این اتفاق برام میفته، اگه من این کارو بکنم این ارتقا رو بدم قطعا اتفاقات مثبتی میفته توی زندگی، هم از نظر کاری هم از نظر زندگی شخصی. دومین مورد بهبود وضعیت اجتماعی و اقتصادی. میگه طرف میگه آقا من اگه بتونم این لول رو ببرم بالا، الان سرپرستم بشم، مثلا بشم مدیر، مثلا یه جورایی هم جایگاه اجتماعیم رو میبرم بالاتر، هم به تبع اونم که مثلا سرپرستم این تومن دارم پول در میارم، مدیر بشم قطعا درآمدم هم میره بالاتر. پس منافع تغییر اینه که من منافعش اینه که هم از نظر اجتماعی و از نظر درآمدی میرم بالاتر اگه تغییر رو ایجاد کنم. سومین مورد مثلا طرف میگه آقا من میرسم به اون جایگاه شغلی که دلخواهمه، دوستش دارم، مثلا تا الان مدیر کارخونه بودم، ببخشید مدیر تولید بودم، دوست دارم بشم مدیر کارخونه. وقتی به اون مدیر کارخونه برسم احساس میکنم که دیگه شد اون جایگاه شغلی که همیشه دوست داشتم که ریاست بیشتری بکنم و اینها. اینا منفعتن که هر کدوم باید برای خودمون بنویسید. اگر تو این وضعیتید برای خودتون بنویسید اینها رو که برای شما چیه. بعد که اینها رو نوشتید باید بیاد ببینید که اگر جایگاه شغلیتون رو ارتقا ندید، یعنی تغییر ندید و تو همون لول بمونید، منافع موندن تو این تغییره چیه؟ ببخشید تو این جایگاهه چیه؟ مثلا طرف میگه آقا من مثل همون روال عذرخواهی میکنم، مثلا طرف میگه آقا من مثل همون روال قبلی امنیت شغلی دارم، یه درآمد ثابتی دارم و حالا با همین پیش میریم دیگه، اگر هم اتفاق افتاد. بعد شاید یکی بیاد بگه آقا روابط کاری آشنا و محیط کار راحت‌تر. مثلا طرف میاد بگه آقا حالا شاید من بیام مثلا یه تغییری بدم، از این سازمان برم به یه سازمان دیگه، آیا اونها منو بپذیرن یا نپذیرن، بیام تا با اون محیط جدید آشنا بشم و نمیدونم جا بیفتم و آدما رو بشناسم و اینها. مثلا اینا ولی چون الان اینجا آدما رو میشناسم تو محیط کار خودم، اینا راحتی‌های کار خودم. یا مثلا طرف میگه به عنوان مثلا الان سرپرستم، اگه بخوام جایگاه شغلیم رو ببرم بالا، مثلا مدیر بشم، باید برم یه سری توانمندی‌های مدیریت رو هم کسب کنم، یه سری توانایی‌های توان علمی و توان مهارتیم رو هم ببرم بالاتر، توان ذهنیم رو، که به عنوان یه مدیرم بلد باشم که تو این جایگاه مدیریت انجام بدم. ولی الان چون تو این جایگاه هم راحت هم دیگه. اینا راحتی‌های منافع موندن تو اون شرایط. سوم موردم یکم ممکنه بگه که نداشتن فشار برای تغییر. تو میگه آقا حالا همینجوری داریم میریم جلو دیگه، حالا اگه به قول معروف به این جایگاه شغلی عادت کردیم و کاره رو بلدیم و حالا چه کاریه که خودمو بندازم توی فشاری که ممکن اصلا بالا دستیم هم اون فشار منو نبینه که من دارم چه تقلایی میکنم. اینا منافع موندن تو این جایگاه هست که هر کسی هم میگم بنابر شرایط خودش باید بیاد بنویسه برای خودش که منافعش چیه که اگه تو این
جایگاه بمونه و تغییر ایجاد نکنه. و بعدش بیاد بگه که آقا نه، من دوست دارم جایگاه شغلیمو ببرم بالا، من اگه تو این جایگاه شغلی بمونم این رنجا رو برای من داره، این هزینه ها رو برای من داره و میدونم که اگر مثلا تغییر بدم جایگاه هم رو ببرم بالا این منفعت ها هم برای من داره. خب دوست دارم تغییر رو ایجاد کنم، ولی این هزینه ها هم باید بابتش بپردازم، این دشواری ها هم باید بابتش تحمل کنم. مثلا یکی ممکنه بگه آقا من یکی از دشواری هایی که ممکنه باهاش مواجه بشم اینه که تو اون محیط جدیده شاید با چالش روبرو بشم، با اون مثلا پوزیشن کاری، اون جایگاه شغلی ممکنه که برم اونجا یه چالش هایی داشته باشه که من اصلا بهش فکر نکرده بودم، یا یه شرکتی برم که یه سازمانی برم که تا من بیام جا بیفتم و با محیط آشنا بشم این سختیامه، آدما منو بپذیرن، اینها جزء دشواری‌های تغییر. دو، نیاز به یادگیری مهارت‌های جدید. ها مثلا من الان میخوام از این جایگاه برم یه جایگاه بالاتر، قطعا یه سری مهارت‌ها هم باید در خودم پرورش بدم، پس یه دشواری، یه هزینه، یه فشاری به خودم باید بیارم که این مهارت‌ها رو یاد بگیرم. و سوم اینکه ریسک عدم موفقیت در شغل جدید. ممکنه که مثلا طرف بگه که آقا مثلا من اینجا درست سرپرستم، ممکنه که برم تو جایگاه مدیریت و موفق نشم، یعنی سرپرست خوبیه ولی ممکنه مدیر خوبی نباشه. شاید مثلا یکی فریلنسری داره خیلی خوب پول در میاره از اون شغل خودش، ممکنه کسب و کار را بندازه، کسب و کارا رو مثلا کلا نتونه مدیریت کنه، کسب و کار اونو بزنه زمین. یعنی هیچ تضمینی وجود نداره که قطعا تو جایگاه شغلیت رو یا مدل درآمدیت رو تغییرش بدی و حتما موفق بشی. پس این ریسک عدم موفقیت در شغل جدید هم وجود داره که جزء هزینه‌ها و دشواری‌های اون مسیره. اینم سناریوی چهارم. مونا اسلایدها رو اگر که ویدیو اوکی بشه که دیگه نیازی به اسلایدها ندارید، تلاش میکنم که بیشتر ویدیو به دستتون برسه تا اسلایدها. میگم بازم قول نمیدم، ولی اسکرین شات بگیرید داشته باشید، از اسلاید هم میتونید اسکرین شات بگیرید که داشته باشید. و سناریوی آخر، سناریوی پنجم، کسیه که در حال حاضر شاغله، یعنی الان شاغله و سالهای سال پیش اومده اون نقطه بیه رو برای خودش شفاف کرده، اون نقطه ایدئاله رو برای خودش شفاف کرده و چندین سال هم حتی تلاش کرده که این بیه رو بسازه، توان علمیش رو در راستای این نقطه بی، اون شغل منحصر به فرد برده بالا، توان علمی برده بالا، مهارت‌های سخت رو به دست آورده، مهارت‌های نرم مرتبط با شغلش و مهارت‌های نرم دیگه‌ای که لازم هست که یاد بگیره رو برده بالا، یادشون گرفته، با اون مسائل روانشناسی، مهارت‌های روانشناسی هم آشنا شده و اون توان پشتوانه مالیه هم برای خودش اوکی کرده. یعنی یه جورایی این نقطه بیه رو که شفاف کرده، چندین سال هم هست که تلاش کرده و الان میخواد کامل این نقطه بی رو استارت بزنه. خب کامل میخواد این نقطه بی رو استارت بزنه، به صورت فول تایم بره این بیه رو براش تلاش کنه و از بی برسه به نقطه سی و چالشش اینه که آیا من فول تایم این بیه رو اجرا بکنم یا نه، تغییر شغل رو الان انجام بدم یا نه و بی رو به صورت فول تایم استارت بکنم، کسب و کار شخصیمون رو راه بندازم یا نه، فول تایم برم به سمتش یا نه. چالشش اینه و میخواد به این سوال جواب بده و میخواد از تکنیک گنج رنج استفاده کنه که ببینه این تصمیم رو بگیره یا نه. بریم ببینیم چجوری میتونه این تصمیم رو بگیره و تکنیک
گنج رنج چه کمکی میتونه بهش بکنه. اگر که تو این شرایطید، یعنی کسی هستی که سالهای سال میدونید نقطه بیتون کجاست و خیلی هم تلاش کردید در راستای اون و میخواید به این تصمیم برسید که آیا الان وقت تغییر شغل هست یا نه که به صورت فول تایم برید سمتش، باید بیاید اول از همه بازم مثل مثالهای قبلی ببینید که رنج‌ها و هزینه‌های موندن تو شرایط فعلی چیه. یعنی اگر اون تغییر رو ایجاد نکنید، فول تایم نرید سمت اون شغل مورد دلخواهتون، چه رنج‌ها و چه هزینه‌هایی رو بابت ایجاد نکردن این تغییر باید بپردازید. مثلا یکی ممکنه بگه که آقا احساس گیر افتادن در شغلی که دیگه با اهداف و علایق من همراستا نیست. یعنی میدونی که آقا این شغل فعلی که الان داری انجام میدی با اهداف تو، با اون علایق تو همراستا نیست و اون شغل نقطه بیه و همینجوری مونده و به صورت پاره وقت نهایتا داری انجامش میدی. دومیش اینه که فشار کاری زیاد و کمبود زمان، چون بالاخره چون داری برای این بیه هم تلاش میکنی و شغل فعلی هم داری، بازم کمبود زمان داری، یه فشاری داری تحمل میکنی که هم اینو ببری جلو هم اینو ببری جلو و اگر تو این وضعیت بمونی کماکان این فشارها هست و کماکان باید این دوتا رو ببری جلوتر که برسی هم کار وقت اینو انجام بدی، هم به شغل فعلی که داری تعهد دادی که ازش برای قسمتی کار کنی و پول در بیاری. بالاخره اینم جاییه که تو تعهد دادی دیگه، از اینم داری درآمد کسب میکنی و برای جفتش هم باید زمان بذاری و این فشار زیادی رو داره بهت وارد کنه اگه تو این شرایط بمونی. و عدم تمرکز بین این دوتا مسیر، گفتم چون دوتا این مسیر رو میخوای ببری، نه خیلی کامل به این میرسی نقطه بیه و نه به این شغل فعلی، تمرکز نمیتونی بکنی بین این دوتا، جفتش هم نصف و نیمه میبری جلوتر و اینا رنج ها و هزینه های موندن تو شرایط فعلیه. بازم میگم اینا مثال، شما باید برای خودتون بنویسید که برای شما چیه. بعد بیاید به این فکر کنید که اگر من نقطه بی رو به صورت کامل و فول تایم استارت کنم و اون کسب و کار شخصی خودم رو راه بندازم یا برم به سمت خویش فرمایی خودم و برم به صورت فول تایم اون نقطه بی رو استارت کنم، مزیتاش برام چیه، چه منفعتی رو برام من داره. یکی این که ممکنه یه طرف بگه من خب ورود میکنم به اون شغل رویایی که چندین سال دارم براش تلاش میکنم، بالاخره استارتش رو میزنم، از یه جایی استارت این شغل رویایی خورده میشه، بعدش که استارت خورد دیگه فول تایم دارم انجامش میدم، درآمدم ممکنه خیلی بره بالاتر و رضایت شغلی رو برام ایجاد کنه. سوم این که اگر این کار رو بکنم و برم سمت کسب و کار شخصی خودم و این تغییرات رو ایجاد کنم، آزادی مالی، مکانی و زمانی دارم و اینها منفعت هاییه که اگر تغییر ایجاد کنم اینا منفعت هایی هستند که برای من داره. و بعد بازم باید بیاد به این فکر کنید که آقا اگر شما منفعت های موندن تو این شرایط، منافع موندن تو شرایط فعلی چیه که اگه من فول تایم نرم سمت این، تو همین شرایط بمونم، تو این شغل بمونم، چه منفعت هایی داره. یکی ممکنه بگه که آقا مثلا درسته از این شغل این فول تایمرم ببخشید این بیارم خیلی وقت زحمت کشیدیم، ولی از اینم داریم خب یه درآمدی کسب می‌کنیم، یه حقوق ثابتی داریم، یه مزایایی رو داریم، بعد عادت کردیم به اون کار، یه آدم ما رو میشناسن، برای خودمون کسی شدیم، مشتریای زیادی داریم و حیفه که مثلا الان این همه مشتری جمع کردیم بخوایم تغییرش بدیم و نداشتن ریسک تغییر، تو همون منطقه امنمون میمونیم. چی حالا میره این همه استرس تحمل کنه و فردا معلوم نیست چه اتفاقی بیفته، دلار چی میشه، نمیدونم سکه چی میشه، بازار کار چه جوری میشه، چه جوری میتونم مثلا بفروشم، چه جوری میتونم مارکتینگ کنم. اینا منافع موندن تو شرایط فعلیه و باید شما بر حسب شرایط خودتون بنویسید که شما چه منافعی دارید از موندن تو این شغل
و این تغییر ایجاد نکردنه. و بعد از اینکه منافع موندن تو شرایط فعلی رو بهش فکر کردید، باید بیاید تو مرحله آخر به این فکر کنید که یعنی وقتی به این نتیجه رسید که میگید نه آقا من خیلی ساله دارم تلاش میکنم و اگر الان تغییر ندم این رنج ها رو برای من داره و اگر هم تغییر بدم فول تایم برم سمتش این مزایا رو برای من داره، اما میدونم که یه هزینه هایی هم داره، یه دشواری هایی هم داره. حالا اون دشواری ها و هزینه ها چی هم؟ مثلا یکی ممکنه بگه آقا من نیاز به مدیریت مالی قوی در دوران گذار دارم، یعنی باید یه مدیریت مالی خیلی قوی داشته باشم که بتونم تو این فرایند تغییره نقدینگی داشته باشم که یه موقعی اگر بازار خراب شد یا اتفاقاتی افتاد که مثلا من کسب و کارم به هر دلیلی به اون درآمد نرسید یا تو کوتاه مدت اون چیزی که میخواستم اتفاق نیفتاد، این پول رو داشته باشم، این مدیریت مالیه رو داشته باشم، این پشتوانه مالیه رو داشته باشم که بتونم از این دوران سخت عبور کنم. بعد دومین دشواری که داره اینه که مثلا افزایش حجم کار و نیاز به یادگیری بیشتر. مثلا ممکنه که این یعنی چی؟ مثلا ممکنه شما توی شغل الانتون یه وظیفه خاصی دارید، میرید اونو انجام میدید و نهایتش یه پولی میگیرید، ولی وقتی که مثلا شغل خودتون رو راه میندازید، میرید سمت شغل خودتون، فول تایم دارید کار میکنید، کسب و کار خودتون رو دارید، دیگه خیلی کارها رو خودتون باید انجام بدید، باید برید خودتون به مارکتینگ کنید. در وهله اول ممکنه در آینده تیمی بسازی و سیستم سازی کنی، اون داستانا اتفاق بیفته، ولی تو استارت، موقعی که استارت میزنی باید مارکتینگ کنی، نمیدونم بری بفروشی، محصول تولید کنی، محصول رو پرزنت کنی، خیلی از کارها رو باید خودت انجام بدی و این افزایش حجم کار جزء دشواری های این تغییرن. سومین مورد این، یعنی سومین دشواری این موضوع اینه که احتمال شکست یا تأخیر در موفقیت وجود داره. واقعا ممکنه که شما تغییر بدی و بری به سمت چیزی که فکر میکردی میتونه تو رو خیلی ببره بالا، خیلی مزیت‌های خیلی خوبی برای شما داشته باشه، ممکنه شکست بخوره. یعنی واقعا هیچ تضمینی وجود نداره که حتما کسب و کارتون با موفق میشه، ممکنه شکست بخوره یا خیلی ممکنه که طول بکشه. یعنی به این فکر کنی که آقا ممکنه که شکست بخورم، ممکنم هست که طول بکشه تا من به موفقیت مالی هم برسم، به موفقیت توی کسب و کار هم برسه و اینا هزینه های ایجاد تغییرن. و چهار، نیاز به استقامت و تلاش زیاد داره. یعنی طرف میگه آقا من وقتی میخوام کسب و کار را بندازم باید پوستم کلفت باشه، استقامتم زیاد باشه، تاب‌آوریم زیاد باشه و برای اینکه تاب‌آوری داشته باشم باید سختی بکشم، باید توی این مسیر واقعا سختی هایی رو تحمل بکنم که ممکنه که کسی که داره مثلا توی جایی حقوق ثابت میگیره ممکنه که اون سختی ها رو تحمل نکنه و اینا هزینه ها و دشواری های این مسیرن. همه اینها رو گفتم، این سناریوهامون رو من سعی کردم که برای هر وضعیتی سناریوها رو معرفی کنم و حالا مثال هایی رو بیارم و حالا شما باید کاری که انجام بدید یه تمرینه. شما باید بشینید اول از همه وضعیت خودتون رو تعیین کنید که آقا شما الان تو چه وضعیتی هستید و اگر بخواید این وضعیت رو تغییر بدید، برای تغییر دادن این وضعیت بیاید از این تکنیک گنج رنجه استفاده کنید که ببینید چجوری میتونید تغییر رو ایجاد بکنید. برای خودتون بنویسید، یعنی هر 4 تا سوال از خودتون بپرسید و جوابها رو برای خودتون بنویسید، بررسی کنید و ببینید تهش به تصمیم میرسید یا نه. پس این یه تمرینی که شما باید انجام بدید، حتما این کار رو انجام بدید تو هر وضعیتی که هستید. و میگم هر کسی با توجه به شرایط خودش، من اینها رو مثال زدم، هر اسلایدی که دیدید مثال بود، ممکنه که جواب شما به هر 4 تا این سوال متفاوت باشه. مثلا ممکنه بگید که مثلا پسر خالم یه چیزی
دیگه ای میگه. اون پسر خالت مثلا برای خودش داره میگه. این برای مثلا پسر خاله شما یه مدلی کار میکنه، برای شما یه مدل دیگه، برای من میثم انتظامی هم یه مدل دیگه کار میکنه. هر کسی بسته به شرایط خودش جوابها متفاوته، شرایطها متفاوته. بنابراین کامل بشینید، وقت بذارید، انرژی بذارید. نیاز به آرامش و سکوت داره که بشینید دونه دونه بررسی کنید. ولی مطمئنم که اگه انجامش بدید نکات خوبی از توش در میاد، اون آگاهی ها ازش در میاد و تهش بازم میگم تصمیم واقعا که تصمیم میگیری که تغییراتی ایجاد بدی یا نه و این کاملا دست شماست. این تا اینجا. پس بچه ها من بخوام مرور کنم همه اینها رو گفتم، تکنیک تصمیم گیری رو هم گفتم، اما میخوام قسمت این رازرم یک کوچولو توضیح بدیم. اگه امکانش هست بمونید که بگم این رازم چیه. احسان یه چت رو نگاه کنیم ببینیم سوالی هست یا نه. احسان گفته مشکل بیشتر آدما اینه که اون نقطه بی شفاف نیست و این جرأت تغییر رو از آدم میگیره. قطعا یعنی وقتی بی شفاف نباشه، جلسه اول مثال زدم، شما باید مبدأ و مقصد رو تعیین کنی که بتونی اون مسیر رو، مثلا اون ویز و نشان و بلد هست مسیریاب‌ها، تو مبدأ رو بهش میدی، مقصدم بهش میدی و اون مسیر رو بهت میده. تا زمانی که ندونی میخوای کجایی و به قول معروف کجا میخوای بری، هیچ وقت نمیدونی که باید چی کار کنی. بنابراین خیلی مهمه که بیه رو شفاف کنی و برای شفاف کردن بیه هم یه نقشه راهی رو من جلسه قبل گفتم، الانم تو مرور کردنم هم گفتم که بیه رو باید شفاف کنید. خیلی مهمه شفاف بشه برای 5 سال آینده. دقیقاً عاقلانه است که اندیشی کند پایان را. این پایان رو به صورت 100% ما نمیتونیم شفافش کنیم، ولی یه درصدی رو میتونیم شفافش کنیم. 50%، 60%، 70% اگه بتونید شفاف کنید و بعد به این نتیجه برسید که آقا 50%، 60%، 70% اوکی شفاف شده، بعدش میتونید برید به سمتش. واقعا صدی وجود نداره که بگم کامل شفاف میشه.